من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. یکی دیگر از برنامه‌های حیات طیبه رو به توفیق رب العالمین تقدیم حضور شما بینندگان عزیز و گرامی میکنیم در موضوع زندگی در سایه تقوا و اینکه چطور با انجام اوامر الهی و پرهیز از آنچه که الله سبحانه و تعالی از انجام اون منع فرموده زندگی سعادتمندی داشته باشیم. اساساً همین معنی و مفهوم تقواست و همین ساز و کار درست زندگی کردن هست و همین راه و روش برخورداری از زندگی سالم و برخورداری از حیات طیبه و زندگی پاک و پاکیزه است. چون معنا و مفهوم تقوا جامع و شامل و در برگیرنده همه ابعاد زندگی ما انسان‌ها در بعد اعتقادی، در بعد عملی، در ابعاد مختلف گفتاری و رفتاری است، در جهت رضایت الله سبحانه و تعالی. و بر این اساس هست که بسیاری از آیات قرآن کریم رو میتونیم از این منظر و از این جهت مورد توجه قرار بدیم که الله سبحانه و تعالی با بیان مجموعی از دستورات، یک، دو یا چند دستور، پایان بخش اون آیه رو پیام تقوا قرار داده تا این معنا و مفهوم رو ما بتونیم در این اسلوب و روش قرآنی مورد توجه قرار بدیم که اگر الله سبحانه و تعالی در آیاتی از قرآن کریم دستوری، یک دستور، دو دستور یا چند دستور و فرمان میده و پایان اون رو میفهمد لعلکم تتقون، بیانگر این هست که برای اینکه زندگی خوبی داشته باشید باید به این دستورات عمل بکنید یا از این مواردی که شما رو منع کردیم دوری بکنید تا به مقصد برسید، لعلکم تتقون. و این یکی از حکمت‌های نهفته و مفاهیم ارزشمند و والایی است که در ضمن معارف قرآنی نسبت به موضوع تقوا میتونیم مورد توجه قرار بدیم. از جمله در آیه 179 سوره مبارکه بقره که موضوع قوانین کیفری است، ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون. سبحان الله، به قرآن کریم، به آیات قرآنی، به مفاهیم قرآنی در موضوعات مختلف از جمله موضوع تقوا از هر زاویه و منظری که نگاه میکنیم اقیانوسی از معارف و درسهایی درش هست که انسان آگاه رو و انسان کوشا برای رسیدن به آگاهی رو به تعجب وامی داره. و این از محکم بودن و استوار بودن کلام رب العالمین هست که لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه، باطل از هیچ سوی بون راه نداره. بنابراین انسان با تقوا، انسان پرهیزگار یعنی انسان آگاه، یعنی مسلمان فرزانه، یعنی کسی که معنا و مفهوم درستی از زندگی رو فهمیده و بر همون اساس زندگی میکنه، چون باورش اینه که داره فرمان و دستور کسی رو اجرا میکنه که در دستور او نقص و خللی نیست. او پروردگار حکیم هست. قرآنی که میخونه، قرآنی که به تقوا دستور میده، فرو فرستاده شده از سوی پروردگار حکیم هست. قرآن حکیم نازل شده از سوی پروردگار حکیم هست و درش نقص و خللی نیست. بنابراین اگر الله دستور داده که این کار رو انجام بده، این یعنی سعادت انسان. اگر الله نهی فرموده، منع فرموده و فرموده که این کار رو انجام نده، این کمال و بی عیب و نقص بودن فرمان پروردگار حکیم رو میرسونه و این یعنی برخورداری انسان از تقوا و رسیدن به سعادت و رستگاری در همین دنیا قبل از آخرت.
چرا میگیم دینمون کامله؟ چون دستورالعمل‌های اون جایی که امر و فرمان به انجام کاری داده و چه اون جایی که از انجام کاری منع فرموده دقیق هست، حکیمانه هست، از سوی پروردگار حکیم هست و بر این اساس دین یعنی زندگی و زندگی سالم، زندگی آگاهانه، زندگی حکیمانه یعنی تقوا، یعنی پرهیزگاری، یعنی ایمان راستین، یعنی درست زندگی کردن، یعنی سعادتمند بودن در حالات و رویکردها و وضعیت‌های مختلفی که یک انسان ممکنه داشته باشه. چرا؟ چون تقوا در شرایط گوناگون و مختلف نقش، اهمیت و جایگاه خودش رو داره. از جمله در اون جایی که انسان به عنوان ولی دم و به عنوان خونخواه میخواد قصاص بکنه بر اساس امر و فرمان الهی که این اجازه رو بهش داده، ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون. اونجا هم تقوا پیشه میکنه، زیاده روی نمیکنه، از حد نمیگذره، تجاوز و تعدی نمیکنه، حقوق دیگران رو پایمال نمیکنه، بلکه بر اساس قواعد و دستورالعمل‌های کامل الله سبحانه و تعالی زندگی میکنه. در موقعیتی مثل قصاص الله سبحانه و تعالی حکمت زندگی، بنمایه اصلی زندگی انسان مسلمان آگاه و باورمند عذرخواهی میکنم و پایبند به ارزش‌های دینی رو به درستی اونجا مورد توجه قرار میده و میبینیم که الله سبحانه و تعالی به بحث تقوا در موضوع قصاص تأکید میفرماد و این یعنی این که تقوا همه ابعاد زندگی ما رو در بر میگیره. رعایت تقوا حتی در تعامل با دشمن، حتی در باره نوع برخوردی که انسان با دشمن داره. ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. سبحان الله. در جنگ و رویارویی و کشمکش با دشمن انسان باید تقوا رو رعایت بکنه و به این خاطر هست که از جمله صفات و ویژگی هایی که در رابطه با منافقان بیان شده و انسانهای نابکار این هست که وقتی که نزاع میکنن، دعوا میکنن، از حد و حدود خارج میشند و تقوا رو زیر پا میگذارند، نابکاری و تجاوز از حد و حدود پیشه میکنند به جای اینکه تقوا پیشه بکنند. حالان که تقوا و اهمیت اون در زندگی به قدر و اندازه‌ای است که الله سبحانه و تعالی در برخورد با دشمن هم میفرماید عدالت بورزید که این به تقوا نزدیکتر هست. به عبارت دیگر عدالت ورزی یا رعایت حق و حقوق معنا و مفهوم و مصداق بارزی از تقوا رو به ما نشون میده. مگر عدل و عدالت در زندگی اهمیت کمی داره؟ سبحان الله. جایگاه والا و مهمی که موضوع تقوا در زندگی داره. چرا میگیم تقوا و زندگی در سایه تقوا؟ چون یک فرمول و یک برنامه کامل با ورود به همه مسائل ریز و درشت زندگی است و طرح و برنامه دقیقی که در خودش داره که پایان اون و فرجام و سرانجام اون سعادت و رستگاری است. ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون. در ابعاد مختلف بر این اساس است که میگیم دین ما دین کاملی است. آیه بعدی که در سوره مبارکه بقره با موضوع تقوا و لعلکم تتقون مورد توجه ما قرار میگیره، آیه 183 سوره مبارکه بقره هست در موضوع یکی از ارکان اسلام. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تقوا حکمت انجام مسائل دینی از جمله ارکان اسلام همچون روزه است. لعلکم تتقون. با اون آیه قبلی ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب
کنار هم قرار بدیم. اینجا که میفهمد در موضوع روزه لعلکم تتقون، این رو میرسونه که دین در ابعاد مختلف کامل هست، با یک روح و بنمایه و معنویت که مبتنی بر اصل تقواست. رکن اسلام روزه لعلکم تتقون، اجرای احکام کیفری همچون موضوع قصاص لعلکم تتقون، و این یعنی زندگی درست رو فهمیدن، یعنی درست زندگی کردن. و بر همین اساس هست که دامنه تقوا رو الله سبحانه و تعالی با وجود همه آسیب‌ها، چالش‌ها، وسوسه‌ها و انحرافاتی که ممکنه در زندگی انسان وجود داشته باشه، به خاطر پیروی از امیال نفسانی، به خاطر پیروی از وسوسه‌های شیطانی، الله سبحانه و تعالی دامنه اون رو بیان میکنه. راه راست و مستقیمی که در ابتدای سوره مبارکه فاتحه، در ابتدای قرآن کریم، در سوره مبارکه فاتحه، اون رو از الله سبحانه و تعالی درخواست میکنیم. اهدنا الصراط المستقیم، یا الله ما رو به راه راست هدایت فرما. در آیه 153 سوره مبارکه انعام الله سبحانه و تعالی میفرماید و ان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبیله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. سبحان الله. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. راه راست رو میخوای، به قرآن برگرد. قرآن به ما درس میده. اهدنا الصراط المستقیم. این رو در هر نمازی، در هر رکعتی از نماز با خوندن سوره فاتحه از الله مسئلت بکنید. این رو مبهم نمیگذاره، راه رو به ما نشون میده. ذالک الکتاب لا ریب فیه. قرآن نازل میشه، راه هدایت رو به ما نشون میده، اون هم هدایتی که راهی که استوارترین راه هاست. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. و الله سبحانه و تعالی با یکایک کلمات و حروف این قرآن هدایت بخش راه رو به ما نشون میده. از جمله در آیه 153 سوره مبارکه انعام میفرماد و ان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه. این راه استوار مستقیم من هست که درش کجی نیست، درش انحرافی نیست. فاتبعوه، از این راه پیروی بکنید، این راه رو پیشه بکنید. به بیراه ها نرید، به راه های انحرافی نرید. این راه مستقیم، این راه راست که درش هیچ کجی نیست، درش هیچ انحرافی نیست، این راه رو پیشه کنید. ولا تتبعوا السبل، به بیراه نرید. فتفرق بكم عن سبیله، که شما رو پراکنده میکنه از راه هدایت، از راه درست، از راه مستقیم دور میکنه، پراکنده میشید. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. بر هدایت بودن یعنی پرهیزگار بودن، یعنی راه رو پیدا کردن. این تقواست. در راه و بر راه موندن، استقامت بر این راه، این هم تقواست. و رسیدن به مقصد نتیجه این تقواست. اولئک علی هدی من ربهم و اولئک هم المفلحون. بعد از بیان صفات و ویژگی های اهل تقوا که قرآن کریم این کتاب هدایت بخش برای اونها مایه هدایت هست. هدی للمتقین. میخوای پرهیزگار باشی؟ قبل از اون میخوای راه رو پیدا بکنی، باید پرهیزگار باشی و باید راه رو از الله درخواست بکنی. اهدنا الصراط المستقیم. شکل عملی درخواست هدایت از الله سبحانه و تعالی چیه؟ باید به قرآن برگردی و زندگی تو زندگی در سایه قرآن باشه. زندگی تو زندگی در سایه قرآن باشه یعنی زیستن در سایه تقوا، یعنی درست زندگی کردن، یعنی حیات طیبه. و بر این اساس هست که صفات و ویژگی های اهل تقوا رو بیان میکنه که اگر بر این راه بمونند و ادامه بدند به مقصد میرسند و رستگار میشن. لذا یک معنای تقوا میتونه رستگاری باشه. لعلکم تتقون که در شرایط مختلف بیان میشه به عنوان
پایان بخش بسیاری از آیات قرآن کریم همین رو میرسونه که پایان و سرانجام و فرجام انسان با تقوا پرهیزگاری و البته رهایی و وارستگی از عذاب الهی است. درست زندگی کردن در دنیا و رستگاری در آخرت. اونجاست که اگر فقیر هم باشه تقوا رو زیر پا نمیگذاره. برای کسب روزی و برای رسیدن به مال و ثروت امر و فرمان الله رو نادیده نمیگیره، بلکه به حکم و فرمان الله سبحانه و تعالی عمل میکنه و با عجله و شتاب زدگی به خاطر اینکه زودتر به مال و منالی برسه حکم الهی رو زیر پا نمیگذاره، بلکه تقوا پیشه میکنه. دقت میکنه که مال و ثروت خودش رو از کجا به دست بیاره و در کجا خرج بکنه. فقیر هم که باشه تلاش خودش رو در چارچوب اوامر الهی انجام میده. توجیه نمیکنه که چون من فقیرم، چون من ندارم، چون من نیاز دارم، این اجازه رو دارم که از بیت المال، از اموال عمومی سوء استفاده بکنم. هرگز. بلکه تقوا پیشه میکنه و همین بدین معناست که تقوا یعنی زندگی سالم و پاکیزه. ذالکم وصاکم به لعلکم تتقون. الله ما رو به چه سفارش فرموده؟ و ان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه. این راه مستقیم و استوار من هست، ازش پیروی بکنید و این راه رو پیشه بکنید. ولا تتبعوا السبل. از راههای انحرافی و منحرف و کجی که در کنار این راه مستقیم هست که راههای شیطان هست پیروی نکنید. فتفرق بكم عن سبیله. که شما رو از راه به در میکنه. سفارش الله چیه؟ ذالکم وصاکم به لعلکم تتقون. تقوا، ایمان راستین، حیات طیبه، زندگی پاک و پاکیزه، این سفارش الله سبحانه و تعالی است. و به همین خاطر هست که ما موضوع تقوا رو یکی از موضوعات بسیار مهم در دعوت انبیا علیهم السلام میبینیم. قبل از این اشاره‌ای داشتیم به آیه از سوره مبارکه بقره، آیه 63 درباره بنی اسرائیل و قوم موسی علیه السلام. در همه پیام‌های انبیا علیهم السلام و به گونه آیاتی که بیانگر دعوت انبیا علیهم السلام هست، ما موضوع تقوا رو در کنار دعوت به ایمان و توحید میبینیم و این اهمیت تقوا رو در ابعاد مختلف میرسونه و در حقیقت شکل عملی و اخلاقی ایمان در زندگی ما انسان هست. در این رابطه با شما بینندگان عزیز و گرامی بیشتر سخن خواهیم گفت ان شاء الله. البته نه در این برنامه. این قسمت از برنامه حیات طیبه وقتمون به پایان رسید، برنامه رو خاتمه میدیم، اما ان شاء الله این موضوع رو در قسمت دیگر اگر حیات و زندگانی باشه تقدیم حضور شما بینندگان عزیز و گرامی خواهیم کرد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.